یکی مردن را با چشم خود عیان بینی. دو چشمی پر خمارت آبی حسرت را روان بینی. چی سود از سیم و زر آخر با پخت آب چکاننده، با حلقت می رود یانه کی آن را در گمان بینی. بیای از 3 نفر غسال برای شستشوی تو، بریزن آبی گرمی بر سرت هر قطره آن بینی. بیارن مرکبی چوبین درونش راست بخوابانن، زن و فرزند یاد دوست همه را در فیغان بینی. با بالای سری مردم برند سوی گوریستان، با جنبش همچو گهواره همه را در تکان بینی. چو چاه کنده می بینی نه در باشد برا دیوار، بیمانن اندرونی آن غریب و به کسان بینی. بریزن خاک و خاکلوبه بروی چشم شهلاید، فدای آفتاب و ما نه صبحی جاویدان بینی. نشینن مردم و صف صف بخوانن سوره قرآن، دو چشمت کور و گوشت کرد نه آوازی از آن بینی. شود روحی تو در پرواز آید جانی بی قبرت، فتاده قالب افسرده چو مشتی استخوان بینی. از آن منزل بسد امید آی جانی بی خانه، پسر در خیزمت و زنده
کناری دیگران بینی. پیسر در خیزمت تو زن در کناری دیگران بینی. از آن چی خیرها کردی با دستی خود در این عالم، بر روزی حشر او را بر سری خود سایبان بینی. ای جامی مسکین چی دل بندی در این عالم، که تا بر هم زنه چشمت نه این بینی نه آن بینی. بیارن مرکبی چوبین درونش راست بخوابانم، زن و فرزند یار و دوست همه را در فیغان بینی. پیسر در خیز